Hey guys, how are you doing? Hope you are doing great and welcome back to another session of 504 absolutely essential words in English with us learn and enjoy. سلام به همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه و به درس دیگه از مجموعه درس‌های 504 واژه کاملا ضروری در زبان انگلیسی با مجموعه learn and enjoy با من سحر خوش اومدید. اگر هنوز ما رو سابسکرایب نکردید حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما به سرعت مطلع بشید و فراموش نکنید که کانال ما رو به دوستانتون هم معرفی کنید. So let's get started. خب میریم که با هم درس نهم از کتاب 504 واژه رو شروع کنیم. اولین کلمه امروز رو با هم ببینیم. vicinity. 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 As you can see, the stress is on the second syllable. vicinity. استرس رو همونطور که میبینید روی حرف C هست که اینجا با صدای س داریم میخونیمش. Means region near a place or neighborhood. خب region، دقت کنید به تلفظ و املای این کلمه. همونطور که میبینید R-E رو داریم میخونیم ری، G-I-O-N رو میخونیم جن، یعنی در واقع یه جورایی آیش تلفظ نمیشه. region و O-N رو به شکل شوا میخونیم. region یعنی منطقه، ناحیه. region near a place یعنی منطقه نزدیک یه جایی، در واقع میشه حوالی، مجاورت. or neighborhood. neighborhood به معنی، باز هم میتونیم همسایگی بگیم اگر neighbor رو بلد باشید به معنی همسایه. neighborhood همیشه همسایگی هم به معنی محله یا همون حوالی و مجاورت. پس معنی vicinity میشه همسایگی، مجاورت یا حوالی. Now let's look at the first example. Living in the vicinity of New York, Jeremy was near many museums. Living in the vicinity of New York, Jeremy was near many museums. خب جرمی فاعل جملمونه، پس ما میایم این رو اول در واقع میاریم، به جای فاعل اول جملمون جرمی رو استفاده میکنیم و اون ING رو میتونیم به عنوان دلیل بگیم because Jeremy is living or something like that. چون جرمی در حوالی in the vicinity of New York، چون جرمی در حوالی نیویورک زندگی میکرد، به موزه های بسیاری نزدیک بود. چون جرمی در حوالی نیویورک زندگی میکرد، به موزه های زیادی نزدیک بود. Example B. The torrent of rain fell only in our vicinity. خب کلمه torrent رو قبلا داشتیم به معنی سیل، سیلاسا، سیلاب بود. The torrent of rain، باران سیلاسا، fell only in our vicinity. fell past tense fall هست به معنی افتادن، اما در مورد باران ما باریدن استفاده میکنیم. پس باران سیلاسا فقط در حوالی ما بارید، فقط در مجاورت ما بارید، یعنی در اون منطقه‌ای که ما زندگی میکردیم بارید. Example C. We approached the Baltimore vicinity by car. We approached the Baltimore vicinity by car. خب کلمه approach رو هم قبلا داشتیم، به معنی چی بود؟ نزدیک شدن. We approached the Baltimore vicinity یعنی ما با اتومبیل، با ماشین به حوالی بالتیمور نزدیک شدیم. ما با اتومبیل به حوالی بالتیمور نزدیک شدیم. Word number 2. Century. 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 خب همونطور که میبینید T-U-R رو مطابق معمول چر میخونیم. چر. Century means 100 years and the stress is at the beginning. Century. 100 years. خب 100 years یعنی چی؟ 100 سال. به بازه زمانی 100 ساله میگیم century که در واقع منظورمون چی هست؟ همون قرن هست. century پس به معنی قرن. مثال ها رو با هم ببینیم. George Washington lived in the 18th century.
George Washington lived in the 18th century. خب یعنی جورج واشنگتن یکی از رئیس جمهورهای آمریکا. جورج واشنگتن در قرن 18 زندگی میکرد. خب اینجا کلمه 18th رو داریم، عدد ترتیبی هست، نگفتم 18، 18 میشد 18، 18th که آخرش th گرفته جز اعداد ترتیبی هست و میگیم 18 اعداد ترتیبی رو در درس‌های آینده حتما خواهیم داشت در قسمت دستور زبان. Example B. The United States is more than 2 centuries old. The United States is more than 2 centuries old. خب 2 centuries old ما همیشه شنیدیم میگیم 2 years old, 5 years old, 10 years old سن رو میگیم. خب حالا اینجا داریم سن ایالات متحده رو میگیم. خب ما برای کشور، برای منطقه سرزمین که سن نمیگیم، میگیم چی؟ میگیم قدمت. عمرش همون قدمتش هست. پس میگیم ایالات متحده آمریکا. حالا آمریکا رو نیاورده ولی وقتی میگیم the United States منظورمون the United States of America هست. ایالات متحده بیش از بیش از 200 سال قدمت دارد. More than 2 centuries old. Example C. Many prominent men have been born in this century. Many prominent men have been born in this century. خب همونطور که میبینید کلمه prominent رو داریم که باز هم قبلا داشتیم، به معنای چی بود؟ برجسته و چشمگیر بود. خب مردان منظور شخصیت ها هست. شخصیت های مشهور بسیاری در این قرن متولد شدند، یا میتونیم بگیم بسیاری از شخصیت های مشهور، بگیم مردان مشهور هم هست ولی خب اینجا شاید همه شخصیت های برجسته و مشهور آقا نبوده باشن، خانم بوده باشن. پس بگیم بسیاری از شخصیت های برجسته در این قرن in this century متولد شدند. Word number 3. Rage. Rage. It has one syllable, rage. Means violent anger. خب anger یعنی عصبانیت، خشم. Violent یعنی با خشونت، یعنی خشم شدید، خشمی که با خشونت همراه هست. Something that arouses intense but brief enthusiasm. خب arouse یعنی در واقع برمی انگیزه، چیزی که enthusiasm به معنی اشتیاق است، چیزی که اشتیاق زیاد ولی کوتاه رو برمی انگیزه. در واقع میشه میل شدید، یه جور هوس هم میتونیم معنی کنیم. پس معنی rage هم میتونیم بگیم خشم، غضب یا میل شدید. Example A. Joan's bad manners sent her mother into a rage. Joan's bad manners sent her mother into a rage. خب جون، حالا شاید جوان تو فارسی اگه بخوایم بنویسیم بگیم رفتار بد جوان. manner به معنی رفتار میشه. رفتار بد جوان خشم مادرش را برانگیخت. sent her mother into a rage یعنی مادرش رو به خشم فرو برد، مادرش رو به خشم فرستاد که نمیگیم. در فارسی میگیم چی؟ میگیم خشم برانگیختن خشم. پس رفتار بد جوان خشم مادرش را برانگیخت. Example B. In a fit of rage, Francine broke the valuable glass. خب in a fit of rage اصطلاح یعنی در یک جنون آنی. In a fit of rage جنون آنی. در یک جنون آنی فرانسین لیوان قیمتی رو شکست. Valuable, something that has value یعنی قیمتی، گرانقدر، ارزشمند. Example C. The mayor felt a sense of rage about the exaggerations in the press. خب اینجا چند کلمه مهم داریم. اولا کلمه exaggeration رو قبلا داشتیم به معنی اغراق، مبالغه یا میتونیم بزرگنمایی هم بگیم دیگه. press رو شاید شنیده باشید، Associated Press مثلا. press به معنی مطبوعات هست. mayor کلمه اولمون هم به معنی شهردار. خب The mayor felt a sense of rage یعنی شهردار خشمگین شد، احساس خشم کرد about the exaggerations در مورد یا از بزرگنمایی مطبوعات. خب پس یک بار اگر بخوایم مرتب این رو ترجمه کنیم بعد بگیم چی؟
شهردار به دلیل بزرگنمایی مطبوعات خشمگین شد. خب بریم با هم سراغ کلمه 4. document document document. خب استرس روی د هست، صدای د یا حرف دی. document. خب document نمیگیم، document. میبینید 2 تا شوا داریم. document means something handwritten. handwritten means written by hand، یعنی دست نوشته، چیزی که نوشته شده باشه، دست نوشته باشه، or printed یا چاپ شده باشه، that gives information or proof of some fact، که اطلاعاتی میده یا proof، شواهدی رو میده در مورد یه چیزی، یک موضوعی، fact. خب به طور خلاصه document رو حالا همه این توضیح رو دیدیم، اما معنی document چی هست؟ مدرک، سند. توی کامپیوتراتون، توی گوشی هاتون الان قطعاً my document دارید، اسناد من، مدارک من، یک فولدری، یک پوشه‌ای داریم به نام my document. پس اون document به معنی سند یا مدرک هست. Example A. Newly discovered documents showed that the prisoner was obviously innocent. خب کلمه obviously رو داریم. قبلا obvious رو داشتیم. obvious میشد clear، واضح، در واقع روشن، بدیهی. obviously هم یعنی به وضوح یا مطمئناً. میتونیم هم این معنی ها رو براش بگیم. قید هست. خب newly discovered documents یعنی مدارک تازه کشف شده یا مدارکی که به تازگی کشف شده. showed that نشان داد که prisoner به معنی زندانی was obviously innocent. میتونیم کاملا هم اینجا بگیم به وضوح یا به طور حتم، به طور قطع innocent، بیگناه هست. یک بار دیگه ترجمه میکنم. مدارک به تازگی کشف شده نشان داد که زندانی کاملا بیگناه است یا به وضوح بیگناه است. Example B. The documents of ancient Rome have survived many centuries. خب کلمه survive رو داریم، در درس‌های قبل داشتیم، به معنی باقی ماندن، جان به در بردن، و century هم که در همین درس خوندیم به معنی قرن بود. خب the documents of ancient، خب این کلمه رو ببینید معمولا بچه‌ها اشتباه میخونن. ancient A-N-C-I-E-N-T ancient C-I-E رو اینجا داریم ش میخونیم، خیلی حواستون باشه. ancient means very old, related to the past time. ancient به معنی باستانی، خیلی خیلی قدیمی هست. خب the documents of ancient Rome یعنی مدارک روم باستان have survived many centuries، برای قرنهای زیادی باقی مانده است. خب روم باستان خیلی قدمت داره و این مدارک از اون قرنهای گذشته باقی موندن، همچنان جان به در بردن و سالم موندن. پس مدارک یا اسناد روم باستان برای قرنها باقی ماندند یا قرنهای زیادی به جا ماندند. Example C. We were reluctant to destroy important documents. We were reluctant to destroy important documents. خب reluctant رو باز هم میبینید که ستاره داره کنارش، داشتیم قبلا. reluctant یعنی بیمیل، مایل نبودن. We were reluctant یعنی ما مایل نبودیم to destroy یعنی از بین بردن. The important documents مایل نبودیم مدارک مهم رو از بین ببریم. Word number 5. conclude. خب باز هم در ابتدای کلمه con داریم، به شکل شوا میخونیم کن و استرس روی سیلاب دوم، روی بخش دوم هست. conclude means end, finish, decide. خب end یعنی پایان دادن، خاتمه دادن. finish هم یعنی باز پایان دادن. decide یعنی تصمیم گرفتن. میتونیم بگیم نتیجه گیری کردن. پس conclude 2 تا معنی مجزا داره در واقع، یا پایان دادن و خاتمه دادن هست یا نتیجه گرفتن هست و اسم این کلمه هست conclusion یعنی نتیجه. Most people are happy when they conclude their work for the day.
خب most people، این کلمه رو دوستای عزیزم MOST رو must نخونید. خیلی از زبان آموزای من دیدم که میخونن must. کلمه must با U نوشته میشه، اما ما اینجا چی داریم؟ O داریم. most یعنی بیشترین یا بیشتری جاهایی معنی میکنیم. must یعنی باید. پس خیلی با هم فرق دارن، هم به لحاظ دیکته، هم معنی، هم تلفظ. خب most people یعنی بیشتر مردم are happy، خوشحالن when they conclude their work. خب ما کار رو نتیجه گیری نمی کنیم، کار رو تموم میکنیم وقتی که کارشون رو به اتمام میرسونن. کدوم کار؟ work for the day، میتونیم بگیم کار روزانهشون رو. پس یک بار دیگه معنیشو میگم. بسیاری از مردم زمانی که کار روزانهشان را تمام میکنند خوشحال هستند، یا در پایان کار روزانه خوشحال هستند. Example B. The gloomy day concluded with a thunderstorm. The gloomy day concluded with a thunderstorm. خب gloomy رو داشتیم قبلا، به معنی دلگیر بود. The gloomy day روز دلگیر. Concluded به پایان رسید. Finished with a thunderstorm. Thunder به معنی رعد و برق هست. storm هم یعنی طوفانی که همراه با رعد و برق هست. پس میگیم که روز دلگیر با رعد و برق به پایان رسید. با طوفان همراه با رعد و برق به پایان رسید. The third example C. Work on the building could not be concluded until the contract was signed. Work on the building could not be concluded until the contract was signed. یعنی کار روی ساختمان نمیتوانست به پایان برسد یا نمیتوانست انجام یابد. until یعنی تا وقتی که قرارداد امضا شود. خب پس میتونیم یکم مرتب‌تر اینجوری ترجمهش کنیم. کار ساختمان تا زمان امضای قرارداد نمیتوانست انجام شود، یعنی نمیشد که این کار رو انجام داد. Word number 6. Undeniable. The stress is on the third syllable, is on N. خب deny یعنی انکار کردن. deniable کلن یادتون باشه پسوند ABLE رو able نمیخونیم، میخونیم able. deniable یعنی قابل انکار. اصلا پسوند able رو هر وقت کنار کلمه دیدین بدونین که صفت هست و یعنی اون ویژگی رو در خود دارد. حالا آن اومده قبلش که پیشونده و منفی میکنه. پس undeniable یعنی چی؟ یعنی غیر قابل انکار، چیزی که نمیتونیم انکارش کنیم. خب در توضیحش هم میبینید not to be denied نمی شود انکار کرد، نمیتوان انکار کرد. or cannot be questioned یا نمیتوان زیر سوال برد. question یعنی زیر سوال بردن. پس چیزی که نمیتونیم انکار کنیم یا نمیتونیم زیر سوال ببریم میگیم چی؟ غیر قابل انکار یا انکار ناپذیر. undeniable. Example A. The jury concluded that the teenagers were undeniably guilty. خب the jury به معنی هیئت منصفه که در دادگاه ها میشینن. concluded نتیجه گیری کرد، به این نتیجه رسید that the teenager میشه نوجوانان، که نوجوانان were undeniably guilty به طور غیر قابل انکاری یا به طور انکار ناپذیری مقصر بودن. guilty رو هم مجرم میتونیم معنی کنیم، هم مقصر. پس یک بار دیگه میگم هیئت منصفه به این نتیجه رسید که نوجوانان به طور انکار ناپذیری یا به طور حتم، به طور قطع مقصر بودند. Example B. It is undeniable that most professionals can beat any amateur. خب it is undeniable یعنی این موضوع انکار ناپذیره، نمیشه انکارش کرد. That most professionals که بیشتر حرفه‌ای ها can beat به معنی شکست دادن اینجا استفاده میشه، میتونن شکست بدن any amateur هر غیر حرفه‌ای رو. پس یک بار دیگه میگم مشخص است، بدیهی است یا انکار ناپذیره که اکثر افراد حرفه‌ای میتوانند هر غیر حرفه‌ای یا هر فرد غیر حرفه‌ای را شکست دهند.
And the third example for word number 6. That Leon resented Rita's good marks in school was undeniable. That Leon resented Rita's good marks in school was undeniable. خب این that یعنی این که، یعنی the fact that، این موضوع که. پس ما حالا این موضوع رو از خودمون اضافه میکنیم. این موضوع که لئون اسم یه پسر هست، resented یعنی نفرت داشتن، متنفر بود. از چی متنفر بود؟ Rita's good marks، از نمرات خوب ریتا در مدرسه برای همه آشکار بود. خب پس این موضوع که لئون از نمرات خوب ریتا در مدرسه متنفر بود برای همه واضح بود، برای همه بدیهی و آشکار بود. خب بریم با هم سراغ کلمه 7. Word number 7. Resist. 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 همونطور که میبینید حرف اس رو، اس اول رو با صدای ز میخونیم و استرس هم روی همین ز هست. Resist means act against, strive against or oppose. خب act against یعنی در مقابل کسی عمل کردن یا برخلاف کسی عمل کردن. strive against باز هم یعنی مخالفت کردن با کسی و oppose هم باز به معنی مقاومت کردن، جلوی کسی واسطادن هست. پس در کل resist رو میتونیم بگیم مقاومت کردن در مقابل حالا کسی یا چیزی ایستادگی کردن، مقاومت کردن. Example A. Toti could not resist eating the chocolate sundae. خب اول از همه بریم سراغ کلمه آخر این مثال. Sunday مثل روز یکشنبه میخونیمش. Sunday AE. Sundae is a kind of ice cream with fruits and cream, and here we have chocolate sundae. So it has fruits, cream and chocolate. میشه بستنی که خامه و میوه داره و اینجا شکلات هم داره دیگه. خب میگه توتی نتوانست مقاومت کند در برابر خوردن بستنی میوه‌ای و شکلاتی. خب حالا یه جور دیگه این مقاومت کنه اینجا یعنی چی؟ یعنی نتونست جلوی خودش رو بگیره دیگه، بر میلش مقاومت کنه یا غلبه کنه. پس بگیم توتی نتونست جلوی خودش را بگیرد که بستنی میوه‌ای شکلاتی رو نخوره، یعنی رفت و خورد. Next example. Tight security measures resisted Jimmy's entrance into the bank. Tight security measures resisted Jimmy's entrance into the bank. خب قبلا هم ما security measures رو داشتیم اگه یادتون باشه. security میشد امنیتی یا امنیت، measure رو اقدامات معنی کردیم. tight یعنی سفت و محکم. در مورد اقدامات امنیتی میگیم اقدامات امنیتی شدید. خب پس اقدامات امنیتی شدید مانع از، یعنی جلوشو گرفت دیگه، مانع از ورود جیمی's entrance به معنی ورود، اسم انتر هست، مانع از ورود جیمی به بانک شد. اقدامات امنیتی شدید مانع از ورود جیمی به بانک شد. Example C. Harold resisted the opportunity to poke fun at the weird man. خب اولین عبارت to poke fun at somebody رو بگیم. poke fun at somebody به معنی خندیدن به کسی، مسخره کردن کسی میشه poke fun at. خب opportunity به معنی فرصت، یعنی شرایطی که پیش اومده. خب میگه که هارولد مقاومت کرد در مقابل چی؟ در مقابل فرصت خندیدن به مرد عجیب. کلمه weird رو داریم که قبلا در درس ها داشتیم به معنی عجیب غریب. پس یک بار دیگه میگم هارولد در مقابل فرصت خندیدن به مرد عجیب مقاومت کرد یا جلوی خودش رو گرفت. Word number 8. lack. خب حواستون باشه مثل لک فارسی نیست، نمیگیم لک که نیستا.
انگلیسی از فارسی یکم کشیده تر تلفظ میشه. lack means be entirely without something or have not enough. خب entirely به معنی کاملا، یعنی کاملا فاقد چیزی بودن، بدون چیزی بودن، چیزی رو نداشتن، یا have not enough یا به مقدار کافی نداشتن. در واقع کلمه lack به معنی همون فقدان، فاقد چیزی بودن یا کمبود میشه. کافی وقت نباشه یعنی کمبود. Example A. Your daily diet should not lack fruits and vegetables. خب daily به معنی روزانه هست، قیده. diet یعنی رژیم. رژیم روزانه شما should not lack نباید فاقد، حالا یه چیزی باشه، فاقد چی باشه؟ fruits and vegetables میوه ها و سبزیجات. پس رژیم روزانه شما نباید فاقد میوه ها و سبزیجات باشد. Example B. His problem was that he lacked a variety of talents. خب هم کلمه variety رو داشتیم به معنی متنوع یا تنوع و talents به معنی استعداد میشد. His problem was that مشکل او این بود که he lacked او فاقد انواع مهارت ها بود. پس یک بار دیگه میگم مشکلش یا مشکلش در واقع باید بگیم، حالا ما اینجا اینو بگیم مشکل او دیگه. مشکل او این بود که فاقد استعدادهای مختلف بود یا فاقد انواع استعدادها بود. Example C. As an amateur dancer, Vincent knew that he lacked the professional touch. As an amateur dancer به عنوان، کلمه as رو میتونیم به عنوان معنی کنیم. به عنوان یک رقصنده آماتور، رقصنده غیر حرفه‌ای، وینسنت اسم یه شخص هست، میدونست that he lacked که فاقد professional touch هست. professional touch یعنی اون تاچ حرفه‌ای، در واقع میگیم تو فارسی شاید بگیم اون فوت کوزه‌گری، اون فوت و فن. حالا میتونیم مهارت لازم بگیم، مهارت حرفه‌ای بگیم. پس یک بار دیگه مرتب میکنیم جمله رو. وینسنت که فاعلمون هست میاریم اول جمله. وینسنت به عنوان یک رقصنده غیر حرفه‌ای میدانست که فاقد مهارت حرفه‌ای میباشد یا میدانست که مهارت حرفه‌ای را ندارد. Word number 9. Ignore. As you can see, the stress is on the second syllable. Ignore. از N محکم تر میگیم. Pay no attention to or disregard. Disregard. خب pay no attention to این توجهی نکردن. disregard هم این نادیده گرفتن. پس کلمه ignore دیدین توی بعضی از حالا اپلیکیشن ها، شاید توی اینستاگرام، الان خاطرم نیست حالا کدوم اپلیکیشن، اگر که کسی به شما فرند ریکوست، درخواست دوستی میده، میخواد شما رو دنبال کنه، شما میتونید اکسپت کنید یعنی بپذیرید، میتونید ایگنور کنید یعنی ندیده بگیرید و اصلا جوابشو ندید. خب پس ایگنور یعنی نادیده گرفتن یا کم توجهی کردن. Little Alice realized that if she didn't behave, her parents would ignore her. خب behave به معنی رفتار کردن هست، اما if she didn't behave اگر رفتار نکنه که معنی نداره. منظور این هست که اگر مؤدب نباشه یا مؤدبانه رفتار نکنه. اینجا همون جایی هست که میگم کسی که ترجمه میکنه یا زمانی که ترجمه میکنیم یه جورایی مجبوریم جمله ها رو تفسیر کنیم. یه کلماتی نیست اما ما برای اینکه شنونده بشنوه مجبوریم اونا رو اضافه کنیم تا حرفمون واضح تر بشه در زبان خودمون. خب Little Alice یعنی آلیس کوچیک، آلیس کوچولو realized that تشخیص داد که، فهمید که if she didn't behave اگر مؤدب نباشه یا اگه مؤدبانه رفتار نکنه her parents would ignore her والدینش به او بی‌توجهی خواهند کرد یا والدینش به او توجهی نخواهند کرد. Example B. The student could not answer the question because he ignored the obvious facts. خب obvious رو باز هم داشتیم یعنی واضح، روشن، بدیهی.
دانش آموز نتونست به سوال پاسخ بده چون موارد بدیهی یا نکات بدیهی و واضح رو نادیده گرفت. یک بار دیگه براتون میگم، دانش آموز نتوانست به سوال پاسخ دهد چون نکات واضح رو نادیده گرفت. Example C. All their brothers and sisters often feel ignored when their parents only spend time with a new baby. خب یعنی خواهر برادرهای بزرگتر زمانی که والدینشون فقط وقتشون رو با نوزاد تازه متولد شده میگذرونن، با نوزاد جدید میگذرونن، اغلب احساس بی‌توجهی میکنند. خواهر برادرهای بزرگتر وقتی والدینشون وقتشون رو صرف کودک تازه متولد شده میکنند، احساس بی‌توجهی میکنند. خب میریم سراغ 3 کلمه آخر. Word number 10. Challenge. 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 ممکنه که challenge رو شنیده باشید. یک کلمه در فارسی داریم تقریبا بهش نزدیک هست. Means call to a fight. Call to a fight. خب کلمه challenge به معنی call to a fight به معنی به مبارزه طلبیدن هست. در فارسی میتونیم براش چالش هم بگیم. مثلا میگیم فلان چیز برام یه چالش بود، یه چالش بود، یعنی در واقع شما رو به مبارزه میطلبید. Example A. Aaron Bear. خب میبینید URR هست، اسم انگلیسی نیست اما Bear میخونیم. Aaron Bear challenged Alexander Hamilton to a duel. خب حتما دوئل رو تو فیلم‌های قدیمی شنیدین. قدیما دوئل میکردن، نبرد تن به تن به هم شلیک میکردن، به اون میگن دوئل. خب میگه که آرون بیر الکساندر همیلتون رو برای یک نبرد تن به تن، برای یک دوئل به مبارزه طلبید. challenged. Example B. No one bothered to challenge the prominent lawyer. No one bothered to challenge the prominent lawyer. خب prominent رو داشتیم یعنی برجسته. میگه که هیچ کس به خودش زحمت نداد. bother یعنی به زحمت انداختن، به دردسر انداختن. هیچ کس خود رو به زحمت ننداخت که وکیل سرشناس رو زیر سوال ببره. اینجا به چالش کشیدن همون زیر سوال بردن دیگه. challenge the prominent lawyer. هیچ کس خود را به زحمت نینداخت که وکیل سرشناس یا وکیل برجسته رو زیر سوال ببره. Example C. Trying to become a doctor was quite a challenge. Dick discovered. خب این قسمت Dick discovered فاعل و فعلمون هست که فعل و فاعلمون در واقع هست که اول میاریم. باید بگیم Dick discovered یعنی Dick فهمید. Trying to become a doctor تلاش برای دکتر شدن was quite a challenge یک چالش بزرگه. quite a challenge. It's a big challenge. Word number 11. Miniature. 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 خب اگه کلمه رو بخوایم با تلفظ فارسی بخونیم میبینیم نمیشه مینیاتور، همون چیزی که ما میگیم مینیاتور. شنیدین میگم مینیاتوری یعنی خیلی کوچیک، ریز. Represented on a small scale. خب میخونیمش miniature. T-U-R-E رو چر میخونیم همیشه. miniature. خب miniature به معنی هم مینیاتور هم هست، نقاشی مینیاتور یا ماکت یا مدل خیلی کوچیک، خیلی ریز از چیزی، نمونه ریز از چیزی. Example A. The young boy wanted a miniature sports car for his birthday. خب یعنی پسر کوچیک، حالا the young boy پسر جوان که نمیگیم، بگیم پسر بچه. The young boy پسر بچه برای تولدش یک ماشین مسابقه‌ای کوچک میخواست. پسر بچه برای تولدش ماشین مسابقه‌ای کوچک میخواست. سپورتس کار ماشین مسابقه و مینیاتور هم یعنی کوچیک.
Example B. Instead of buying a massive dog, Teddy got a miniature poodle. خب massive رو قبلا داشتیم، به معنی بزرگ و گنده میشد. به جای، البته تدی رو میتونیم اول معنی کنیم. تدی به جای instead of یعنی به جای. تدی به جای خریدن یک سگ بزرگ یک پودل کوچیک گرفت یا یک پودل کوچیک خرید. Example C. We were seeking a miniature model of the bulky chess set. Seek به معنی search یعنی جستجو کردن، look for. We were seeking یعنی ما به دنبال چیزی بودیم. دقت کنید که we search for something, we look for something، ولی seek دیگه باش حرف اضافه نداریم. We were seeking a miniature model. خب یعنی ما به دنبال، در جستجوی یک مدل، یک نمونه ریز، یک نمونه کوچیک از مهره های شطرنج بزرگ بودیم. The chess set کلن حالا اون صفحه و مهره های بزرگ رو داره میگه. پس یک بار دیگه معنیش رو براتون میگم. ما به دنبال نمونه کوچکی از مهره های بزرگ شطرنج بودیم. And the last word of today's lesson. Source. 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 Place from which something comes or is obtained. خب place from which یعنی جایی که از آن something comes چیزی میاد or obtained یا گرفته میشه. جایی که ازش چیزی میاد یا چیزی گرفته میشه یعنی چی؟ یعنی منشأ یا منبع. پس source به معنی منبع و منشأ هست. ممکنه تو فارسی هم گاهی شنیده باشید، مثلا میگن سورس تحقیقاتتون چیه؟ چه سورسی دارین؟ یعنی چه منبعی دارین؟ چه منابعی دارید؟ Example A. The college student knew that he needed more than a basic textbook as a source for his report. خب college student یعنی دانشجو، دانش آموز کالج میشه هم دانشجو. دانشجو میدونست که he needed نیاز داره more than a basic textbook. textbook به همون کتاب های درسی گفته میشه که به بیش از کتاب درسی پایه نیاز داره as a source for his report برای به عنوان منبع گزارشش. خب پس یک بار دیگه منظم ترجمه رو بگیم. دانشجو میدانست که به بیش از یک کتاب درسی پایه به عنوان منبعی برای گزارشش نیاز دارد. Example B. The source of body's trouble was boredom. The source of body's trouble was boredom. Boredom کلمه boring رو شنیدین؟ bored رو شنیدین؟ It was boring, I'm bored. bore به معنی خسته شدن و حوصله سر رفتن و اینا میتونیم معنی کنیم. DOM پسوندی هست که اسم میسازه. freedom رو شاید شنیده باشین یعنی آزادی. پس boredom یعنی خستگی. The source of body's trouble یعنی منشأ یا علت هم میتونیم اینجا بگیم. منشأ یا علت خستگی بادی boredom بود. boredom یعنی بی‌حوصلگی، ببخشید خستگی نه. خستگی میشه tired، خسته میشه tired و something is tiring یعنی خسته کننده است. bore یعنی حوصله سربره. پس یک بار دیگه بگم منشأ مشکل بودی بی‌حوصلگی بود. boredom. And the last example for word number 12. Professor Smith's speech was a valid source of information on chemistry. خب Professor Smith's speech یعنی سخنرانی. سخنرانی پروفسور اسمیت was a valid source منبع معتبری از اطلاعات در مورد شیمی بود. chemistry به معنی شیمی هست. پس سخنرانی پروفسور اسمیت منبع موثقی از اطلاعات درباره شیمی بود. خب این هم از 12 کلمه امروز. مطابق معمول بریم سراغ ریدینگمون در بخش words in use. The title of today's reading is More About the Guitar. More about the guitar. The guitar is one of the oldest instruments known to man.
It probably originated in the vicinity of China. There were guitars in ancient Egypt and Greece as well, but the written history of the guitar starts in Spain in the 13th century. By 1500, the guitar was probably in Italy, France, and Spain. A French document of that time concludes that many people were playing the guitar. Stradivarius, the undeniable king of violin makers, could not resist creating a variety of guitars. Also, there was no lack of music written for the instrument. Haydn, Schubert, and others wrote guitar music. When the great Beethoven was asked to compose music for the guitar, he went into a rage and refused. But eventually, even Beethoven could not ignore the challenge. Legend tells us he finally called the guitar a miniature orchestra. Indeed, the guitar does sound like a little orchestra. Perhaps that is why in rural areas around the world the guitar has been a source of music for millions to enjoy. خب ریدینگ امروز رو هم با هم خوندیم و دیدیم. امیدوارم که از درس استفاده کرده باشید و در قسمت پایانی تمرین های درس رو داریم. حتما جاهای خالی رو با استفاده از 12 کلمه جدید این درس کامل کنید. خب دوستان عزیز، درس نهم از 504 واژه هم به پایان رسید. حتما تمرین ها رو حل کنید، حتما پاسخ ها رو در جلسه آینده ببینید. روی کلماتی که تاکید میکنم به لحاظ تلفظ، به لحاظ استرس خیلی دقت کنید. سعی کنید جملات رو چندین بار بخونید. اگر هم هنوز در سطح مبتدی زبان انگلیسی هستید هیچ اشکالی نداره، چون این بخش به نوعی برای شما لیسنینگ هم هست. یعنی شما گوش میکنید، گوشتون با کلمات، تلفظها و جملات تازه آشنا میشه و میتونید در آینده کامل معنی این جملات رو متوجه بشید و از این کلمات در جملات و مکالمات خودتون استفاده کنید. ما رو به دوستاتون معرفی کنید. کانال ما رو سابسکرایب که کردید میتونید ما رو در شبکه‌های اجتماعی دیگه هم دنبال کنید. لایک و کامنت فراموش نشه. Till next session, take good care of you and goodbye.